به نام خدا. سلام دوستای عزیز و خوش آمدید به یوتیوب چنل ایز انگلیش. رضا اکبری هستم و درس امروز ما هم در مورد Adverbs of Frequency هست. قبل از اینکه وارد درس شویم دوستان عزیز، یوتیوب چنل ما را اگر سابسکرایب نکرده اید حتما سابسکرایب کنید. و درس امروز ما که در مورد Adverbs of Frequency هست. در ویدیوهای قبلی ما در مورد Adverbs of Frequency گفتیم که در مورد Adverbs خواندیم. گفتیم قیدها کلماتی هستند که در جمله می آیند و فعل جمله یا یک صفت در جمله یا هم یک قید دیگر در جمله را برای ما تشریح میکنند. در این درس ما Adverbs of Frequency را میخوانیم. یکی از انواع قیدها هست به نام Adverbs of Frequency که معنای فارسیش میشه قیدهای تکرار. قیدهای تکرار. خب اگر تعریف کنیم میگیم they are used to show how often an action happens. Adverbs of frequency استفاده میشن برای که نشان بدهند چند بار یک کار اتفاق میفته. یعنی برای که تکرار یک کار را ما نشان بدیم میتونیم از adverbs of frequency استفاده کنیم. خب they are always late. آنها همیشه دیر میآیند. always adverb of frequency هست و نشان میده که اونا یک کاری 100% هسته. یک کاری هسته که همیشه هر روز اتفاق میفته و انجام میشه. She usually cooks delicious foods. او اکثر اوقات زیادتر وقتها غذاهای خوشمزه میپزه. خب اگر در نظر بگیریم از 7 روز هفته مثلا 6 روز یا 5 روزش را او خانم غذای خوشمزه میپزه. به او خاطر ما چی استفاده کردیم؟ usually نشان میده که این کار حدودی مثلا 90% انجام میشه. یعنی اکثر اوقات زیادتر وقتها انجام میشه. خب حالا این adverbs of frequency رو ما در کجای جمله باید استفاده کنیم؟ آیا اول جمله بیایه، وسط جمله بیایه یا هم میتونیم که آخر جمله بیاریم؟ Adverbs of frequency are used after subject or after to be verbs. یعنی adverbs قیدهای تکرار یا adverbs of frequency همیشه بعد از subject یعنی بعد از فاعل جمله یا هم are used after subject or they are used after to be verbs. خب to be verbs یعنی افعال بودن is, am, are, was and were. اگر در جمله شما to be verbs بود، حالا فعل اصلی جمله باشه یا فعل کمکی جمله باشه فرق نمیکنه. اگر در جمله شما is, am, are, was, were بود، در این حالت شما adverb of frequency را بعد از to be verb باید استفاده کنین. They are always late. are در اینجا be verb هست یعنی همون to be verb هست و بعد از ما always یعنی adverb of frequency استفاده کردیم. و اما اگر در جمله ما to be verbs نداشتیم یعنی is, am, are نداشتیم، در این حالت adverb of frequency بعد از subject یعنی بعد از فاعل جمله می آید. She subject usually adverb of frequency cooks. This is the main verb of the sentence. Delicious food. پس اگر to be verbs داشتید subject to be verb then adverb of frequency. اگر to be verbs نداشتید subject adverb of frequency main verb and then rest of the sentence و ادامه جمله. این از جایگاه adverbs of frequency که در وسط جمله می آید و بعد از subject. اگرم که to be verbs داشتیم بعد از to be verbs. حالا در اینجا ما چند تا از adverbs of frequency که زیاد استفاده میشه، زیاد کاربرد داره را با هم دیگه میخوانیم. always 100% کارهایی که همیشه انجام میشه، 100% کارها انجام میشه. برای نشان دادن اونا ما از کلمه always استفاده میکنیم. She always wakes up at 6:30. او خانم همیشه ساعت 6:30 از خواب بیدار میشه. این کاری روزانه‌ای هست. هر روز 100% یا 100% این اتفاق میفته که ساعت 6:30 او از خواب میخیزه. usually 90% 90%. I usually walk to work. یعنی ما اکثر اوقات قدم میزنم و طرف کار میرم. I usually walk to work. Some people drive to work but I usually walk to work. ما اکثر اوقات 90% وقتها
و طرف کار یعنی قدم میزنم و طرف کار میرم. normally 80%. باز هم به معنی اکثر اوقات هست ولی فیصدیش نسبت به usually کم هست. He normally goes to the gym. یعنی او 80% کاری که انجام میشه زیادتر اوقات به حد 80% به جیم میره. He normally goes to the gym. He normally ما در اینجا to be verbs نداریم، به او خاطر normally is used after the subject. بعد از subject استفاده شده. He normally goes to the gym. همین جمله را اگر بخواین منفی کنین He does not normally go to the gym. این زمان present tense هست، simple present tense. اکثر اوقات ما adverbs of frequency را در زمان present tense استفاده میکنیم. وقتی هم که خواستین جمله را منفی کنین، خب از آنجایی که helping verb یا فعل کمکی برای زمان present tense do and does هست، همراه he هم does میاریم. He does not normally. یعنی اگر شما منفی کنین بعد از subject helping verb با not میآید، بعدش adverb of frequency میآید. He does not normally go to the gym. وقتی که does آوردیم goes اسش گرفته میشه و تبدیل میشه به go. He normally goes to the gym. He does not normally go to the gym. Does he normally go to the gym؟ یه میشه سوالیش. They okay. often T silent خوانده نمیشه. often یعنی که باز هم به معنی غالبا، باز هم زیادتر اوقات ولی فیصدیش نسبت به usually و نارملی کمتره. 70% کارهایی که فکر کنون 70% انجام میشه برای بیان اونا یعنی 70% تکرار میشه. برای بیان اونا ما از often استفاده میکنیم. They often go out for dinner. They often go out for dinner. آنها غالباً برای نان شب برون میرن. They often go out for dinner. خب they subject, often is adverb of frequency, go this is the main verb of the sentence. If we change this to negative اگر بخوایم منفی کنیم خب زمان simple present tense هست، میتونیم از فعل کمکی do استفاده کنیم به خاطری که برای they do helping verb هست. They do not often go out for dinner. They do not نیگه منفی کنیم بعد از subject اول do not بعد often. They do not often go out for dinner. Okay, next one is sometimes. ایسی که در اینجا هستم مال خود همین کلمه. Sometimes گاهی وقتها 50%. مثلا از 7 روزی هفته 3 روزش یک کار انجام میشه. برای او ما میتونیم از sometimes استفاده کنیم. احمد sometimes sings in the shower. احمد گاهی وقتها زمانی مثلا شاور گرفتن آواز میخوانه. احمد sometimes sings in the shower. Now Ahmed subject of the sentence, sometimes adverb of frequency, sings this is the main verb in the sentence. چون زمان present tense هسته اگه بخوایم منفی کنیم برای احمد فعل کمکی does استفاده میشه. احمد does not sometimes sing in the shower. اس گرفته میشه با does. احمد does not sometimes sing in the shower. خب adverb of frequency occasionally برای کارهایی استفاده میشه که او کارها خیلی کم اتفاق میفته، حدودی مثلا 30%. We occasionally go to the bed late. We occasionally go to bed late یعنی ما خیلی کم دیر میخوابیم. We go to bed late یعنی خیلی کم اتفاق میفته که ما دیر بخوابیم. خب occasionally کارهایی که 30% در زندگی ما تکرار میشه یعنی خیلی زیاد تکرار نمیشه. باز هم occasionally adverb of frequency هست و بعد از subject استفاده شده. seldom برای به معنی به ندرت، خیلی خیلی کم. کارهایی که 10% در زندگی ما تکرار شده برای بیان اونا ما از seldom استفاده میکنیم یعنی برای بیان تکرارش.
I seldom put salt on my food. I seldom put salt on my food. یعنی به ندرت از نمک استفاده میکنم در غذای خود. یعنی من خیلی کم از نمک استفاده میکنم. خیلی وقتهای کم، خیلی کم پیش می آید که من از نمک استفاده کنم در غذا. I seldom put salt on my food. خب دوستای عزیز، hardly ever یا rarely دو دانه ادورب فرکانسی هسته که هم معنیه. اینا رو میتونین در جای همدیگه استفاده کنین. hardly ever or rarely به ندرت، خیلی خیلی کم، 5%. I hardly ever get angry به ندرت اتفاق میفته که من قهر شوم، ناراحت شوم. I hardly ever get angry or I rarely get angry. I rarely get angry. اگر منفی کنیم I do not hardly ever get angry. هرچند که خودش نزدیک به منفی هسته، ولی اگر بخوایم این فرمالی در به صورت غیر رسمی منفی کنیم این کار ما میتونیم. و در آخر never. never یعنی هیچ وقت. هیچ وقت خودش جمله را منفی میکنن. نیاز به not نداریم، نیاز به helping verb نداریم. never خودش معنی منفی داره. 0%. هیچ وقت. vegetarians never eat meat. کسایی که گیاهخوار هسته، مثلا سبزی خوار هسته، اونا هیچ وقت گوشت نمیخورن. هیچ وقت. never. vegetarians subject never. This is the adverb of frequency. Eat. This is the main verb. They are never on holidays in the August. They are never on holiday in August. Okay, here they جمله are to be verb هسته. به او خاطر اول to be verb آوردیم، بعدش never یعنی adverb of frequency را استفاده کردیم. خب دوستای عزیز، به پایان این درس رسیدیم. امیدوارم که adverbs of frequency را به خوبی یاد گرفته باشین، بتونین اینا را در جایی که باید استفاده کنین و جملات درست بسازین. تا درس بعدی، خدایا رو نگهدارتان.